امروز میخوایم بریم سراغ موضوعی که بیشتر از اون چیزی که فکرشو بکنید عجیب و وحشتناکه. هممون تا حالا اسم مار، عقرب و حتی عروس دریایی رو شنیدیم و میدونیم بعضیاشون سمی هستن. اما میدونستید که سمی ترین و زهرآگین ترین موجودات این دنیا فقط همین چندتا نیستن؟ توی این ویدیو میخوایم بریم سراغ معرفی حیواناتی که با یک حرکت کوچیک میتونن در چند دقیقه یا حتی چند ثانیه آدم‌ها رو از پا در بیارن. حیواناتی که گاهی حتی از ظاهر بی‌آزارشون هم نمیتونی بفهمی با چه موجود خطرناکی طرفی. من رامتین هستم و اینجا کانال داستان‌های جهان هست، جایی که از رازهای جهان از باستان تا الان رو میشنوید. همین الان بگم اگه تا حالا کانال‌های داستان‌های جهان رو دنبال نکردین، همین الان سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا اولین نفر باشید که از رازهای ناشناخته جهان با خبر میشید. همونطور که احتمالاً میدونید، دو تا اصطلاح سمی یا پویسنس و زهرآگین یا ونمس با هم تفاوت دارن. حیوانات زهرآگین از طریق نیش یا دندانهای خودشون سم رو به بدن قربانی تزریق میکنن، مثل مارها و عقربها. ولی حیوانات سمی سم رو به صورت غیر فعال در بدنشون دارن و مثلا با خوردن یا لمس کردنشون سم وارد بدن میشه، مثل بعضی از قورباغه ها یا ماهی ها. اینلند تایپن یا به اصطلاح مار تایپان داخلی. این مار که بومی استرالیاست به عنوان سمی‌ترین مار دنیا شناخته میشه. زهر این مار به قدری قویه که تنها یک گزیدگیش میتونه تا 100 نفر رو بکشه. جالبه بدونید که این مارها به شدت گوشه‌گیر و خجالتی هستن و خیلی به ندرت با انسانها برخورد میکنن. حتی در گذشته دانشمندان برای تحقیق روی مارها مجبور بودن سالها توی محیط‌های بومی دنبالشون بگردن تا فقط چند نمونه پیدا کنن. ولی اگه این مار گوشه‌گیر تصمیم بگیره بهتون حمله بکنه، باید بدونید که با سرعت و دقتی کشنده طرفید. علت این که اسمشو گذاشتن مار تایپان داخلی به دلیل زیستگاه خاصشه. واژه داخلی در نام این مار به نواحی درونی و دور از ساحل استرالیا اشاره داره. این مار بومی مناطق بیابانی و خشک استرالیا است و در این نواحی زندگی میکنه. در مقابل دیگر گونه‌های تایپان مانند تایپان ساحلی در مناطق نزدیک به ساحل و محیط‌های مرطوب‌تر پیدا میشن. حالا بریم سراغ دومین موجود، عروس دریایی جعبه‌ای یا باکس جلیفیش. این موجود یکی از خطرناکترین موجودات دریایی دنیاست. زهر این عروس دریایی میتونه در کمتر از چند دقیقه قلب رو از کار بندازه و حتی بدون اینکه فرصتی برای نجات باقی بذاره قربانی رو بکشه. نکته جالب اینه که زهر این عروس دریایی بیشتر روی انسانها و پستانداران تاثیر داره تا روی ماهیها و موجودات دریایی دیگه. جالبه بدونید که این موجود سالانه جان صدها نفر رو در سواحل استرالیا و جنوب شرق آسیا میگیره. عروس دریایی جعبه‌ای به این اسم معروفه چون واقعا شکلش مثل یک جعبه مکعب میمونه. این موجود یه بدن 4 گوش داره و 4 تا زبونه هم داره که هر کدومشون پر از زهر کشنده است. این زهر به قدری قویه که میتونه خیلی سریع آدم رو بکشه. به همین خاطر این عروس دریایی یکی از خطرناکترین موجودات دریایی به حساب میاد. اسم عروس دریایی هم به خاطر زیبایی و لطافت این موجوداته. وقتی توی آب شناورن و زبانه هاشون آروم آروم تکون میخوره، واقعا جذاب به نظر میرسن، ولی ظاهر زیبا و فریبندشون هیچ چیز از خطرناک بودن و زهر کشندشون کم نمیکنه.
سومین موجودی که میخوایم معرفی کنیم اختاپوس حلقه‌ای آبی یا بلو رینگد اکتوپس هست. این اختاپوس خیلی کوچیکه ولی نباید ظاهر زیباش شما رو فریب بده. این اختاپوس به اندازه یک توپ گلفه ولی زهرش میتونه در کمتر از چند دقیقه سیستم عصبی بدن رو فلج کنه و باعث نارسایی تنفسی و حتی مرگ بشه. نکته جالب اینه که هنوز هیچ پادزهری برای زهر این اختاپوس وجود نداره و تنها راه مقابله درمانهای حمایتی و مراقبت‌های پزشکیه. درمانهای حمایتی مثل اکسیژن درمانی و سایر روش‌های پزشکی تا زمانی که زهر اثرش رو کم کنه و بدن به حالت طبیعی برگرده تحت مراقبت قرار بگیره. نوبت به مار جعفری یا سا سکیلد وایپر میرسه. این مار به ویژه در هند و خاورمیانه یکی از خطرناکترین مارهای دنیاست. زهر این مار کشنده است و خیلی تهاجمی و سریع حمله میکنه. زهرش ترکیبی از چند نوع سم مختلفه که به اعصاب، قلب، خون و بافت‌های بدن حمله میکنه. جالبه بدونید که نیش مار جعفری بیش از نیش هر مار دیگه‌ای در جهان باعث مرگ انسان‌ها شده و خیلی از قربانی‌ها به خاطر ناتوانی در دریافت سریع درمان عضو یا بخشی از بدنشون رو از دست میدن. به علاوه مارهای جعفری معمولاً رنگ و طرحی شبیه به برگ‌های گیاهان دارن که بهشون کمک میکنه تا بهتر در محیط اطرافشون پنهان بشن و شکار کنن. حالا میرسیم به عنکبوت تارقیفی سیدنی یا سیدنی فانل وب سپایدر. این عنکبوت یکی از ترسناکترین عنکبوت‌های دنیاست که بومی استرالیاه. نیش عنکبوت نر این گونه به قدری قویه که میتونه در عرض چند دقیقه باعث مرگ بشه. درسته که پادزهر برای نیش این عنکبوت وجود داره، اما هنوز هم برخورد با این موجود برای خیلیا ترسناکه. جالب اینجاست که این عنکبوت وقتی احساس خطر میکنه روی پاهای عقبش بلند میشه و نیشهای بزرگش رو نشون میده و در صورت نزدیک شدن بیشتر تا 28 بار به هدف حمله میکنه. حالا نوبت به مورچه‌ای به اسم ماریکوپا هاروستر انت میرسه. شاید فکر کنید که مورچه ها خطرناک نیستن، اما این مورچه یکی از زهرآگین ترین حشرات جهانه. زهر این مورچه 35 برابر زهرآگین تر از مارهای زنگیه. البته این مورچه ها معمولاً به انسان ها حمله نمی کنن، اما اگر کلونیشون احساس خطر کنه میتونن با تعداد بالای نیش های خیلی دردناک و عذاب آوری وارد کنن که ساعتها دردش ادامه داره. حالا بریم سراغ سنگ ماهی یا استون فیش. این ماهی که در آبهای اقیانوس هند و آرام پیدا میشه زهر بسیار قدرتمندی در باله‌های پشتی خودش داره. اگر کسی با این ماهی برخورد کنه و نیش بزنه دردش به حدی شدیده که قربانی آرزو میکنه پاش قطع بشه تا از درد خلاص بشه. خوشبختانه در حال حاضر پادزهر مؤثری برای نیش این ماهی ساخته شده که میزان مرگ و میر رو به 0 میرسونه. عقرب قرمز هندی یا ایندین رد اسکورپیون هم یکی دیگه از سمی‌ترین عقرب‌های جهانه. سم این عقرب بیشتر روی کودکان تأثیر میذاره و میتونه علائم شدیدی مثل تشنج، استفراغ و حتی از دست دادن هوشیاری رو به همراه داشته باشه. با اینکه نیش این عقرب مرگبار میتونه باشه، اما دانشمندان دارن روی خواص درمانی سمش برای بیماری‌های مثل سرطان و مالاریا کار میکنن. یکی از عجیبترین نکات درباره این حیوانات اینه که بیشترشون زهرهایی دارن که روی بعضی از گونه‌های جانوری هیچ اثری نداره، ولی برای انسان‌ها
کشنده است. مثلا زهر عروس دریایی جعبه‌ای برای ماهی‌ها زیاد کشنده نیست، اما برای انسان خیلی خطرناکه. همچنین بعضی از این حیوانات مثل مار تایپان داخلی به ندرت در طبیعت دیده میشن و هنوز هم اطلاعات زیادی درباره رفتارها و نحوه زندگیشون در دست نیست. نظریه‌های جالبی هم درباره سم‌ها و زهرها وجود داره. بعضی از دانشمندان معتقدند که این سم‌ها برای کنترل جمعیت و ایجاد تعادل در طبیعت به کار میرن. به عبارتی این سم‌ها میتونن به عنوان یک مکانیزم دفاعی یا شکار عمل کنن و باعث بشن که جمعیت گونه‌های مختلف تحت کنترل باشه و به همین دلیل این سم‌ها در طول زمان تکامل پیدا کردن. خب این بود معرفی کوتاهی از سمی‌ترین و زهرآگین‌ترین موجودات دنیا. حیواناتی که با وجود کوچیکی و ظاهری که ممکنه خطرناک به نظر نرسه میتونن در چند ثانیه کاری کنن که آدم از دیدنشون پشیمون بشه. امیدوارم این ویدیو براتون جالب بوده باشه و ازش لذت برده باشین. اگر این ویدیو رو دوست داشتین حتما لایکش کنید و نظرتون رو برامون بنویسید. اینجوری ما هم میتونیم از نظرات و پیشنهادات شما برای بهتر شدن ویدیوهای بعدی استفاده کنیم. اما یک سوال، تا حالا فکر میکردید که این حیوانات انقدر خطرناک باشن؟ یا اینکه مثلا فکر میکردید یه موجود دریایی کوچیک مثل اختاپوس حلقه آبی میتونه اونقدر کشنده باشه؟ برامون تو کامنت ها بنویسید که کدومی که از این حیوانات بیشتر شما رو شگفت زده کرده. حتی اگر این حیوانات توی محل زندگی شما وجود ندارن، طبیعت پر از شگفتی ها و موجوداتی است که احترام بهشون و دوری از خطراتشون یکی از مهمترین اصول زندگیه. امیدوارم همیشه سالم و ایمن باشید.